دوستان گرامی، مهمانان عالی قدر، از دیدار با شما در برلین بسیار خوشحالم. در ابتدا ادای احترام میکنم به پروفسور ریتا زوسمود و فقدان اون برای من و اعضای مقاومت ایران بسیار بسیار غم انگیزه. به مدت 2 دهه او مدافع حقوق مردم ایران و مقاومت ایران بود برای کسب آزادی و دموکراسی برای مردم ایران. حامی بزرگ جنبش مقاومت و خواهر بزرگ و عزیزی بود برای من و همه اعضای مقاومت. متفکری که در سخنرانی‌ها، نوشته‌ها و کتاب‌هاش و از همه مهمتر در عمل سیاسیش به طور پراتیک و روزمره راه نوینی رو بنیاد گذاشت که آغشته به سیاست مماشات با دیکتاتوری ها نبود. از اون انسان‌های اثرگذار و نادری که جهان امروز حقیقتاً نیازمند وجود چنین شخصیت‌هاییه. به یاد او 1 دقیقه سکوت می‌کنیم. Thank you. حضار محترم، در تاریخ ایران از گذشته‌های دور تا امروز هیچ زمانی به اندازه امروز خطیر و طوفانی نبوده. ایران و منطقه خاورمیانه در کانون یک دگرگونی بزرگ قرار داره. این دگرگونی خودش رو در شکست استراتژی رژیم آخوندی در منطقه، در جنگ، در قیام بزرگ دیما و بیش از همه در کشتار بزرگی که از مردم ایران به طور جمعی به عمل اومد خودش رو به خوبی نشون میده. این زلزله‌ای که همچنان ادامه داره و خامنه‌ای به رغم همه جنایت‌هاش محاله که بتونه رژیم ولایت فقیه رو حفظ کنه و به شرایط قبل از اون برگرده. این روزها بحث و بررسی درباره مسئله ایران و چشماندازهای اون در گروی 3 مسئله اساسیه. مسئله اول، آیا تغییر نظام سیاسی ایران اجتناب ناپذیر شده؟ مسئله دوم، اگر چنین تغییری ضروریه چگونه میتوان به آن دست یافت؟ و مسئله سوم، اینکه در فردای سرنگونی در ایران آزاد چطور میشه جلوی هرج و مرج رو گرفت و تاریخ تکرار نشه مثل سایر کشورها. قیام دیما پاسخهای قاطع و عمیقی به همه این سوالها داده. در این قیام توده های مردم در 31 استان، یعنی تمام استانهای ایران، به پا خواستند. شعارها خصلت سیاسی داشت تماما، به طوری که از اولین ساعتها فریادها علیه دیکتاتوری مذهبی بود و مردم مشخصاً خواستار سرنگونی خامنه‌ای بودند. شعارها متمرکز بود روی سرنگونی خامنه‌ای. قیام دیما با قیام‌های سالهای گذشته 2 تفاوت چشمگیر و جدی داشت. اول اینکه به میزان قابل توجهی این قیام سازمان یافته بود و دوم اینکه جوانان شورشگر به مقابله با پاسدارا پرداختند و در پاره‌ای موارد اونها را حتی خلع سلاح کردند تا بتونن از مردم معترض این چنین حفاظت کنند. وقایع این قیام نشانه‌های مهمی از این واقعیت رو بارز کرد که سرنگونی این رژیم، یعنی رژیم آخوندی، اجتناب ناپذیره. دلایل اون از جمله این که 1. این قیام
قابل پیش بینی بود. رهبر مقاومت مسعود در 27 آبان همین امسال، یعنی چند هفته قبل از شروع این اعتراضها، اعلام کرد که جبهه خلق در وضعیت یک گام تا قیامه. حتی مقام‌های حکومتی هشدار می‌دادند که خشم مردم ایران در حال انفجاره و دیگه غیر قابل کنترله. با این حال رژیم نتونست حتی یک گام در جهت کاهش این شرایط انفجاری و کاهش اعتراضهای مردم و نارضایتی‌های اونها برداره. رئیس جمهور رژیم به رغم ادعای اصلاح طلبی در دوره ریاست جمهوری کوتاه خودش در همین مدت کوتاه به 4 اقدام جدی دست زد که هر کدوم اعتراضهای بسیار زیادی رو برانگیخت. از جمله گرانی بنزین، گرانی گندم یعنی نون رو به شدت گرون کرد، از این طریق حذف سوبسیدهای کالاهای پایه و افزایش قیمت ارز خارجی که هر کدوم اینا یک وضعیت انفجاری به جامعه ایران داد. رژیم با شنیدن صدای پای قیام یک سرکوب بزرگ رو تدارک دید و به یک سرکوب بزرگ رو آورد. نکته دوم، این بار بازار تهران بود که نقطه شروع اعتراض ها شد. نشون داد که حتی بازار از ادامه وضع موجود ناراضیه و دیگه نمیتونه اونو تحمل کنه و ادامه وضع برای اون ضرر داره. به همین دلیل دست به اعتراض زد. به خصوص که روزانه میشنوند که رئیس جمهور رژیم میاد و ادعا میکنه در اونم تریبونای رسمی و تصریح میکنه که هیچ راه حلی برای حل مشکلات جامعه و ایران وجود نداره. این دیگه اونا رو به شدت در واقع به خشم آورده بود. و سومین نکته و مهمترین تحول، یعنی کشتار جمعی که در قیام دیما این رژیم در واقع مرتکب شد، اثبات میکنه که روند سرنگونی این رژیم یک مسیر بی‌بازگشته و اجتناب ناپذیره. در قیام دیما رژیم ترکیبی از عملیات سرکوب رو با طراحی معین و به صورت برنامه ریزی شده به اجرا گذاشت، به طوری که یک ضربه سنگین رو با شدت و سرعت تمام به مردم در کوچه و خیابون وارد کرد. هدف اصلیش هم این بود که بتونه مردم رو بترسونه و اونها رو از صحنه خارج کنه. انواع اصابت‌های وحشت‌آور مثل تیر خلاص زدن، اونم حتی به مجروحان، هجوم به بیمارستان‌ها و کشتن دختران و پسران نوجوان و حتی کودکان مظلوم از روش‌هایی بود که به کار گرفت برای ایجاد رعب و وحشت هرچه بیشتر. این واقعه نشون داد که به طور جدی رژیم توان حکمرانی رو از دست داده و فقط به کمک کشتار انبوه میتونه در قدرت باقی بمونه. و چهارمین نکته این که خامنه‌ای در دل این خونریزی ها و این قساوت بی حد و مرز قیامی بزرگتر و آتشین‌تر رو در واقع در بطن جامعه انتظار میکشه. امروز حتی به اصلاح طلبایی که سالهاست از موجودیت این رژیم دفاع میکنند اعلام کردند که اصلاحات در این رژیم دیگه به بنبست رسیده و هیچ ثمری نداره. شخصیت‌های محترم، قیام دیما به این سوال که تغییر در ایران چگونه امکان پذیره پاسخ داد، چون نشون داد که زیر سلطه سرکوب بیرحمانه و دائمی شکل گیری یک قیام انبوه
در تلفیق با یک نیروی سازمان یافته امکان پذیره. میدونید که عملیات کنترل جامعه ایران شامل دستگیری، اعدام، ارعاب، یک وضعیت دائمی برای مردم ایران شده. وقتی از دل این واقعیت یک نیروی سازمان یافته و رزمنده این چنین ظهور میکنه و خودشو در صحنه ثابت میکنه، به این معنیه که باید گفت یک خلق جدیدی صورت گرفته که این خودش راهگشای پیشرفت و پیروزی برای نیروی مردمی و نیروی معترضه. این قدرت در حال رشد، یعنی ترکیب قیام توده‌ای و همچنین نیروی سازمان یافته در واقع رزمنده در صحنه، این همون قدرت سرنگون کننده‌ای که مردم ایران به چشم دیدن و فکر میکنم دنیا به چشم دید که چگونه میتوان این رژیمی تا دندان مسلح رو به جنگش رفت، عقب راند و سرنگونی رو در واقع رقم زد. دوستان گرامی، 22 سال پیش در یک سخنرانی در پارلمان اروپا تاکید کردم که نه مماشات پاسخ مسئله ایرانه و نه جنگ، بلکه سرنگونی رژیم توسط مردم و مقاومت سازمان یافته اونها امکان پذیره و سرنگونی این رژیم تنها راه برای حل مسائل خاورمیانه، مردم ایران و کل دنیاست. شکست سیاست مماشات و خسارت بار بودن اون سالهاست به اثبات رسیده دیگه نه، و مماشات یکی از مهمترین موانع تغییر در ایران بوده، یکی از مهمترین موانع سرنگونی رژیم آخوندی بوده. لیستگذاری مجاهدین توسط دولت‌های غرب که به خواست رژیم ایران صورت گرفت در اعداد این زیرمجموعه این سیاسته. همچنین بمباران مراکز مجاهدین در منطقه مرزی ایران و عراق و باز بعد از اون جمع‌آوری سلاح‌های ارتش آزادی بخش ملی ایران در سال 2003 باعث شد که نیروی آماده‌ای که وجود داشت و میتونست این رژیم رو در شرایط مناسب باش بجنگه و به زیر بکشه، در واقع با یک مانع بزرگ مواجه بشه، اونم به خصوص در برابر همه دستاندازی هایی که در منطقه همه دنیا به چشم دید و این فقط و فقط به نفع فاشیسم دینی بود و به بند کشیده شدن نیروی اصلی برای سرنگونی فاشیسم دینی. تحولات یک سال اخیر در ایرانم که شاهدش هستیم و همچنین تحولات 2 دهه گذشته در منطقه این حقیقت رو به خوبی نشون داد که جنگ خارجی قادر به حل مسئله ایران نیست. در واقع تغییر رژیم و جایگزینی اون با یک نظام دموکراتیک راه حلش یک جنگ خارجی نیست و باز همه دیدند که نامگذاری تروریستی سپاه پاسداران یک قدم ضروری در این مسیر بود که سالیان این جنبش بارها و بارها بر اون اصرار، تاکید و اعلام کرد و خوشبختانه بالاخره اونم بعد از قیمت‌های بسیار زیادی که از مردم ایران گرفت محقق شد و من فکر کنم که این نامگذاری یک قدم ضروری بود در فاصله گرفتن از سیاست مماشات که با سالها تأخیر انجام شد و حالا باید مبارزه مردم ایران برای سرنگونی رژیم آخوندی و همچنین نبرد جوانان شورشگر با پاسداران تروریسم باید به رسمیت شناخته بشه.
دوستان گرامی، علاوه بر سرکوب وحشیانه قیام دیما، مردم ایران با یک عامل مخرب دیگه تو این قیام مواجه بودن. بعضی از دوستان به من گفتن که میخوان که من حتما در مورد این چند جمله‌ای بگم. در ماه‌های اخیر برخی محافل و رسانه‌ها با مهندسی و همچنین به کارگیری جعل و تقلب در فضای مجازی تلاش کردند که پسر شاه سابق رو آلترناتیو معرفی کنند. رسانه‌ها و همچنین مؤسسات امنیت سایبری با گزارشات افشا کننده پشت پرده سیاسی و همچنین اطلاعاتی تولید حساب‌های جعلی در شبکه اجتماعی و همچنین شیوه‌های ساختگی برای برجسته سازی این جریان رو به خوبی نشون دادن و اون رو در واقع افشا کردن، در حالی که در خارج از فضای مجازی در دنیای واقعی این جریان فاقد هر گونه توان سازمانی و تشکیلاتی در روی زمینه، به ویژه در داخل ایران. این مهندسی با هر هدفی که صورت گرفته باشه در عمل علیه قیام بود. پسر شاه هم نه تنها از دیکتاتوری تک حزبی و منفور پدرش تا الان فاصله نمیگیره، بلکه برنامه‌هاش عملاً بازسازی همون دیکتاتوریه. با افزودن وجوهی از دیکتاتوری آخوندها، حضار محترم، برخی میپرسند بعد از سقوط رژیم آخوندی چه خواهد شد؟ و میپرسند چه تضمینی وجود داره که هرج و مرج در جامعه بزرگ ایران واقع نشه. این سوال به خصوص به این دلیل موضوعیت پیدا میکنه که در همین قرن جهان شاهد کشورهایی بوده که در واقع تجربه اسفباری داشتن، مثل لیبی، مثل عراق، که بعد از سرنگونی دچار هرج و مرج شدن. اما اگر من بخوام در مورد ایران صحبت کنم، عوامل متعددی وجود داره که میتونه اوضاع رو بعد از سرنگونی رژیم آخوندی در یک مسیر دموکراتیک به سامان هدایت کنه. مهمترین اون وجود یک آلترناتیو دموکراتیک سازمان یافته و قدرتمند با همه ابزار لازم برای از جمله بعد از سرنگونی این آلترناتیو، یک آلترناتیو معتبر دیرپا، یعنی شورای ملی مقاومت که متکی به یک شبکه گسترده از اعضای خودش در شهرهای مختلف ایرانه. بنابراین باید گفت که قرار نیست روز بعد از سرنگونی تازه این مقاومت و این جنبش از صفر شروع کنه. بسیاری چیزها رو داره. از همین حالا همچنین در میان نیروها و احزاب مختلف میتونه محور وحدت باشه. نیروهایی که الان مسئله دارن، به خصوص ملیت‌های گوناگون و همچنین پیروان مذاهب مختلف، اونا همه میتونن به وحدت برسن و برای برپایی یک جامعه دموکراتیک در واقع با هم همکاری کنن. در واقع باید بگم که امروز در میدان عمل شورای ملی مقاومت با بسیاری از گروه‌ها مبارزه در واقع مشترکی در صحنه عمل داره، روابط نزدیکی داره و در اساسی ترین دیدگاه‌ها و مشخصاً در مرزبندی با شاه و شیخ اشتراک نظر داره. در مورد برنامه آینده باید بگم که طبق برنامه شورای ملی مقاومت ایران در فردای سرنگونی رژیم چند گام اساسی و فوری باید برداشته بشه. فوری ترین اون تشکیل یک دولت موقته که عمر اون حد اکثر 6 ماهه. در این فرصت این دولت موظفه که هرچه سریعتر یک انتخابات برگزار کنه و نمایندگان مجلس مؤسسان مردم ایران رو انتخاب کنه و هرچه سریعتر تدوین قانون اساسی مردم ایران رو به دست بگیرن. و باز در اینجا دلم میخواد مجددا اعلام کنم که برای اولین بار در قیام دیما با واکنش‌های سیاسی فوق‌العاده ما مواجهیم که همه اونها گواه پذیرش موقعیت سرنگونی رژیم آخوندیه.
به ویژه از طرف جامعه بین المللی، چیزی که تا الان با این صراحت وجود نداشت. اشاره من به اینجا از جمله موضع‌گیری‌های دولت مردان کشورهای مختلف، از جمله دولت مردان ارشد کشور آلمان که با نگرش واقع بینانه‌ای بر پایان کار رژیم تاکید کردند و اون رو رسما اعلام کردند. وقتی که این رژیم سرنگون بشه، یک ایران آزاد دموکراتیک میتونه روابط سیاسی و اقتصادی رو به شکوفاترین موقعیت ارتقا بده و همچنین میتونه نقطه ثقل صلح و آرامش در منطقه و همچنین بین منطقه و کل جهان باشه. و حالا که رهبران جهان صدای قیام خونبار مردم ایران رو شنیده اند، انتظار میره که به خواستهای حق طلبانه مردم ایران و مقاومت ایران هم گوش بدند و اون رو هرچی سریعتر عملی کنند. خواستهایی که من دیروز در اجتماع بزرگ ایرانیان در اینجا گفتم: یک، به رسمیت شناختن مبارزه مردم ایران برای سرنگونی این رژیم و نبرد جوانان و کانونهای شورشی با آدمکشان و نیروهای سرکوبگر خامنه‌ای و رژیم آخوندی. دو، اقدام فوری شورای امنیت ملل متحد برای ممانعت از اعدام زندانیان قیام و زندانیان سیاسی و حمایت از کارزار سه‌شنبه‌های نه به اعدام که الان بیش از 2 سال در زندان‌ها ادامه داره. 3، ایجاد تسهیلات برای دستیابی مردم به اینترنت آزاد. 4، ارجاع پرونده خامنه‌ای و سایر سران رژیم به شورای امنیت سازمان ملل برای محاکمه در یک دادگاه بین المللی به خاطر جنایت علیه بشریت و نسل کشی و همزمان پیگرد قضایی اونها در دادگاه‌های ملی کشورها بر اساس اصل صلاحیت جهانی. 5، تعطیلی سفارت‌های رژیم و همچنین اخراج دیپلمات‌ها که بعد به اونا گفت دیپلمات تروریست، همچنین مزدوران سپاه و وزارت اطلاعات در تک تک کشورها. و 6، قطع کامل شریان‌های مالی این رژیم. اینها خواست‌های مینیمم مردم و مقاومت ایران است در این شرایط. با تشکر از همه شما. مرسی.